میگویند روزی مولانا شمس تبریزی را به خانه اش دعوت کرد. شمس به خانه مولانا رفت و پس از اینکه وسایل پذیرایی میزبانش را مشاهده کرد از او پرسید: آیا برای من شراب فراهم نموده ای؟ مولانا حیرت زده پرسید: مگر تو شراب خوار هستی؟ شمس پاسخ داد: بله. مولانا گفت: ولی من از این موضوع اطلاع نداشتم. شمس گفت: حال که فهمیدی برایم شراب مهیا کن. مولانا گفت: در این موقع شب شراب از کجا پیدا کنم؟ شمس گفت: به یکی از خدمتکارانت بگو که برود و تهیه کند. مولانا گفت: با این کار آبرو و حیثیتم از بین خواهد رفت. شمس گفت: پس خودت برو و شراب خریداری کن. مولانا گفت: در این شهر همه مرا می شناسند. چگونه به محله مسیحی نشین بروم و شراب بخرم؟ شمس گفت: اگر به من ارادت داری باید وسیله راحتی مرا فراهم کنی، چون من شبها بدون شراب نمیتوانم غذا بخورم، نه صحبت کنم و نه بخوابم. مولوی به دلیل ارادتی که به شمس داشت خرقه‌ای به دوش انداخت و شیشه‌ای بزرگ زیر آن پنهان کرد و به سمت محله مسیحی نشین به راه افتاد. تا قبل از ورود او به محله مذکور کسی نسبت به مولانا کنجکاوی نمی کرد. اما همین که وارد آنجا شد مردم حیرت کردند و به تعقیب وی پرداختند. آنها دیدند که مولانا داخل میکده‌ای شده و شیشه‌ای شراب خریداری کرده و پس از پنهان نمودنش از میکده خارج شد. هنوز از محله مسیحیان خارج نشده بود که گروهی از مسلمانان ساکن آنجا در قفایش به راه افتادند و لحظه به لحظه بر تعدادشان افزوده میشد، تا اینکه مولانا به جلوی مسجدی که خودش امام جماعت آنجا بود و مردم همه روزه در آنجا به او اقتدا می‌کردند رسید. در این حال یکی از رقیبان مولانا که در جمعیت حضور داشت فریاد زد: ای مردم، شیخ جلال الدین که هر روز هنگام نماز به او اقتدا می‌کنید به محله مسیحی نشین رفته و شراب خریداری نموده است. آن مرد این را گفت و خرقه را از دوش مولانا برکشید. چشم مردم به شیشه افتاد. مرد ادامه داد: این منافق که ادعای زهد می کند و به او اقتدا می کنید اکنون شراب خریداری نموده و با خود به خانه می برد. سپس بر صورت جلال الدین رومی آب دهان انداخت و طوری بر سرش زد که دستار از سرش باز شد و بر گردنش افتاد. مولانا نیز سکوت کرد و هیچ چیزی نمی گفت. زمانی که مردم این صحنه را دیدند یقین پیدا کردند که مولانا یک عمر آنها را با لباس زهد و تقوای دروغین فریب داده و در نتیجه خود را آماده کردند که به او حمله کنند. در این هنگام شمس از راه رسید و فریاد زد: ای مردم بی حیا، شرم نمی کنید که به مردی متدین و فقیه تهمت شرابخواری می زنید؟ این شیشه که می بینید سرکه است، زیرا که هر روز با غذای خود تناول می کند. رقیب مولانا فریاد زد: این سرکه نیست، شراب است. شمس در شیشه را باز کرد و در کف دست همه مردم از جمله آن رقیب قدری از سرکه ریخت و بر همگان ثابت شد که درون شیشه چیزی جز سرکه نبود.
رقیب مولانا بر سر خود کوبید و خود را به پای مولانا انداخت. دیگران هم دستهای او را بوسیدند و متفرق شدند. آنگاه مولانا از شمس پرسید: برای چه امشب مرا دچار این فاجعه نمودی و مجبورم کردی تا به آبرو و حیثیتم چوب حراج بزنم؟ شمس گفت: برای اینکه بدانی آنچه که به آن مینازی جز یک سراب نیست. تو گمان می‌کردی که احترام یک مشت عوام برای تو سرمایه است، در حالی که خود دیدی با تصور یک شیشه شراب همه آنها برباد رفت. این سرمایه تو همین بود که امشب دیدید. پس به چیزی متکی باش که با مرور زمان و تغییر اوضاع از بین نرود و ابدی باشد.